اگر حجم فروش داشته باشیم به این فکر نکنیم که نیازی نیست کلاً اظهارنامه مالیاتی ارسال بکنیم. درآمد خودمون رو کمتر از میزان واقعی که قسمت 49. به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت شما شنوندگان و بینندگان عزیز رادیو حسابدانان. خیلی خوشحالیم که در یک قسمت دیگه همراه شما هستیم. این قسمت 49 و میخوایم راجع به تبصره ماده 100 قانون مالیات های مستقیم صحبت بکنیم. در کنار بنده استاد عزیزم آقای سیدعلی سرحدی هم حضور دارن، خدمت ایشون هم سلام عرض میکنم. و توی این قسمت میخوایم بپردازیم همونطور که خدمتون عرض کردم به تبصره ماده 100. من با اجازه علی آقا یک توضیحی راجع به ماده 100 اول کاری بدم و بعد برسیم به دستورالعملی که هر ساله توسط سازمان امور مالیاتی داره صادر میشه و یک سری بایدها و نبایدها و یک سری حد نصابها رو برای مشاغل عزیز ما و صاحبین مشاغل مشخص میکنه. توی ماده 100 قانون مالیات های مستقیم یعنی فصل 4 از باب 3 قانون اومده گفته که مؤدیان موضوع این فصل یعنی همون صاحبین مشاغل مکلفن که اظهارنامه های مالیاتی خودشون که مربوط به فعالیت های شغلی بوده و در یک سال مثلا در سال 1402 این میزان فعالیت رو انجام دادن، برای هر واحد شغلی طبق نمونه‌ای که به وسیله سازمان امور مالیاتی کشور تهیه میشه باید اظهارنامه خودشونو تا پایان خرداد ماه سال آینده به سازمان امور مالیاتی تسلیم کنم. من همینجا یه نکته رو بگم که امسال یعنی در سال 1403 برای اظهارنامه های صاحبین مشاغل در سال 1402 این مهلت تا 15 مرداد ماه سال 1403 تمدید شده. این ماده 100 بود. خب توی تبصره ماده 100 اومده یک مزیت قانونی رو قانونگذار قرار داده برای صاحبین مشاغل. چیه؟ من اگر اجازه بدید این رو از روش بخونم. گفته سازمان امور مالیاتی کشور میتواند برخی از مشاغل یا گروه‌هایی از آنان را که میزان فروش کالا و خدمات اونها توی این تبصره اومده گفته حد اکثر 10 برابر معافیت موضوع ماده 84. معافیت موضوع ماده 84 همون معافیتی هستش که سالانه برای حقوق بگیرها داره توی قانون بودجه مشخص میشه، یعنی این معافیت حقوق بگیراست. اینجا اومده گفته حد اکثر 10 برابر معافیت موضوع ماده 84. من اینجا رو این قسمت رو همین الان اصلاحش بکنم که این میزان یعنی این حد نصاب هر ساله داره در قانون بودجه سنواتی کشور مشخص میشه که راجع به جزئیاتش های سرحدی حتما صحبت خواهند کرد. گفته اگر تا این حد نصاب میزان فروششون باشه برخی از تکالیف قانونی رو نیازی نیستش که انجام بدن. چه تکالیفی؟ مثل نگهداری دفاتر و اسناد و مدارک و همچنین ارائه و ارسال اظهارنامه مالیاتی. اشتباه نشه، اگر ما زیر این حد نصابی که گفته میشه اگر حجم فروش داشته باشیم به این فکر نکنیم که نیازی نیست کلاً اظهارنامه مالیاتی ارسال بکنیم. خیر، ما باید فرم تبصره ماده 100 رو به جای اظهارنامه مالیاتی ارسال بکنیم. اومده گفته که اگر این افراد تا این حد نصاب فروش داشته باشن نیازی نیست این تکالیف رو انجام بدن و مالیاتشون به صورت مقطوع تعیین میشه و قابل وصول هم هستش. حالا سازمان هر سال میاد یک بخشنامه ای رو صادر میکنه. این بخشنامه قسمتش هم مطابق قانون بودجه هستش که هر ساله داره توی کشور ما تصویب میشه. امسال هم سازمان امور مالیاتی اومد در تاریخ 25/2/1403 طی دستورالعملی به شماره 11237 اومد این حد نصاب‌ها و مقررات فرم تبصره ماده 100 رو برای مشاغل عزیز ما معرفی کرد و مشخص کرد. این دستورالعمل 3 تا بند کلی داره که تو بند الف اومده راجع به مالیات مقطوع موضوع تبصره ماده 100 صحبت کرده، همون حد نصابایی که خدمتتون عرض کردم. توی بند ب اومده راجع به یک مفهوم جدیدی صحبت کرده که راجع بهش توضیحاتی حتما ارائه خواهد شد. اون هم تولید اظهارنامه
پیشفرض برای صاحبان مشاغل گروه‌های دوم و سومه و یک قسمت جیمی هم داره که راجع به سایر مقررات صحبت کرده. من از علی آقای سرحدی عزیز خواهش میکنم که راجع به این دستورالعملی که امسال صادر شد و نسبت به سالهای گذشته خیلی تغییرات داشت واسه همون توضیحاتی رو ارائه بدن و بنده هم در خدمت شما خواهم بود. علی آقا در خدمتی. خب به نام خدا من هم سلام عرض میکنم خدمت تمامی شنوندگان و بینندگان عزیز رادیو حسابدانان. امیدوارم که حالتون عالی باشه، هر کجا هستید شاد و سلامت باشید. خیلی خوشحالم از اینکه افتخار این رو دارم در کنار شما عزیزان باشم در یک پادکست جذاب مالیاتی دیگه. همونطور که دوست و همکار عزیزم محمد رضا نکویی نازنین اشاره کردن، بحث فرم تبصره ماده 100 به عنوان یکی از موضوعات مهمی که همواره در فصل اظهارنامه‌ها سوالات و ابهامات بسیار زیادی راجع بهش وجود داره موضوع پادکست امروز ماست. من خیلی سریع برم سر وقت اصل ماجرا. دستورالعملی که برای عملکرد سال 1402 در خصوص فرم تبصره ماده 100 صادر شد حاوی یک بخش جدیدیه، اون هم بحث اظهارنامه پیشفرضیه که امسال سازمان مالیاتی برای اولین بار نسبت به تهیه و در اختیار گذاشتن اون برای مؤدیان مالیاتی اقدام کرده. اظهارنامه پیشفرض در واقع مزیتیه که بخشی از اون صاحبان مشاغلی که امکان ارسال فرم تبصره ماده 100 ندارند رو در بر میگیره. به طور کلی برای عملکرد 1402 صاحبان مشاغل 3 راه بیشتر ندارند: یا ارسال فرم تبصره ماده 100 یا تایید و ارسال اظهارنامه پیشفرض و یا ارسال اظهارنامه عادی موضوع ماده 100 قانون مالیات‌های مستقیم. حالا هر یک از این موارد چه شرایطی دارند؟ فرم تبصره ماده 100 برای کلیه مشاغلیه که اولا در سال 1402 جمع درآمد و یا فروش اونها در واقع کمتر از 18 میلیارد تومان بوده. این حد نصاب در مشاغل مشارکتی معادل 36 میلیارد تومانه. یعنی اگر شما یک فعالیت مشارکتی دارید که 2 یا چند شریک به عنوان شرکا دارای پرونده مالیاتی هستند، حد اکثر درآمدی که بایستی داشته باشند تا بتونن از فرم تبصره ماده 100 استفاده کنند 36 میلیارد تومانه. تفاوتی هم اینجا در تعداد شرکا وجود نداره، چه 2 شریک، چه 10 شریک، چه هر تعداد دیگه ای شرکا باشند، اگر جمع درآمدشون تا 36 میلیارد تومان باشه میتونن از مزایای فرم تبصره ماده 100 استفاده کنند. محمد رضا نکویی عزیز اشاره کرد طبق متن تبصره ماده 100 و همچنین دستورالعمل مربوطه، صاحبان مشاغلی که از فرم تبصره ماده 100 استفاده می کنند نیازی به نگهداری اسناد و مدارک موضوع قانون مالیات‌های مستقیم ندارند. البته اگر این مشاغل مشمول فراخوان‌های مالیات بر ارزش افزوده باشند، حتما بایستی نسبت به نگهداری اسناد و مدارک و یا احیانا دفاتر خودشون اقدام بکنن، چرا که ممکنه در ماه‌ها یا سال‌های آینده اداره امور مالیاتی مربوطه نسبت به رسیدگی پرونده ارزش افزوده این دسته از مؤدیان اقدام بکنه. در نتیجه این باور غلطیه که بگیم اصلا دیگه هیچ اسناد مدارکی لازم نیست نگهداری بکنن. توصیه بنده به کلیه مشاغل، اهم از اونهایی که اظهارنامه پیشفرض ارسال میکنن یا فرم تبصره ماده 100 و یا اظهارنامه عادی، اینه که حتما اسناد و مدارک مربوط به عملکرد 402 خودتون رو در هر صورت نگهداری بکنید، حتی اگر مشمول نظام مالیات بر ارزش افزوده هم نیستید. چرا که در همین دستورالعمل آمده که اگر بعداً سازمان مالیاتی متوجه این موضوع بشود که صاحبان مشاغل درآمدی بیش از آن چیزی که در فرم تبصره ماده 100 مبنای محاسبه مالیاتشون قرار گرفته یا در اظهارنامه پیشفرض آمده بودند، یعنی درآمدشون بیشتر از این حد نصاب ها بوده، سازمان مالیاتی نسبت به مطالبه اون مابعد تفاوت مالیاتی اقدام میکنه. حالا با توجه به اینکه موضوع در واقع
پادکست امروز ما بحث تبصره ماده 100 هست، حد نصاب فرم تبصره ماده 100 در 5 سال اخیر به این شرحه: برای سال 98 حد نصاب معادل 9 میلیارد و 900 میلیون ریال بوده، یعنی 990 میلیون تومان. سال 99 این حد نصاب به 16 میلیارد و 200 میلیون ریال افزایش پیدا کرده. سال 1400 به 14 میلیارد و 400 میلیون ریال کاهش پیدا کرده. سال 1401 67 میلیارد و 200 میلیون ریال حد نصاب استفاده از فرم تبصره ماده 100 بوده و برای سال 402 که الان درگیر ارسال فرم تبصره یا اظهارنامه هستیم، حد نصاب معادل 180 میلیارد ریاله که تقریباً به نسبت سال گذشته 3 برابر افزایش داشته و نسبت به 5 سال گذشته تقریباً میتونیم بگیم که 20 برابر حد نصاب فرم تبصره ماده 100 افزایش داشته. دلیل این موضوع هم علاقه حاکمیت، دولت، وزارت امور اقتصاد و دارایی و همچنین سازمان امور مالیاتی نسبت به وصول مالیات بدون دردسرهای رسیدگی و دادرسی مالیاتیه. چرا که اولا هزینه بسیار کمتری از دستگاه مالیات ستانی میبره این موضوع، ثانیاً مدت زمان وصول مالیات به حداقل ممکن کاهش پیدا میکنه. زمانی که مؤدی اظهارنامه میفرسته یه هزینه سازمان باید بکنه این مؤدی رو رسیدگی بکنه، بازه‌های زمانی اعتراض بعد از اون مرحله 238 انتظاری که برای برگزاری هیئت‌های بدوی و تجدید نظر و بقیه موارد در واقع وجود داره، باعث میشه سازمان مالیاتی وصول مالیاتش ماه‌ها و یا حتی سال‌ها به تعویق بیفته. پس ما احتمالاً در سال‌های آینده هم شاهد حد نصاب‌های بیشتری باشیم، چرا که قانونگذار علاقه داره که اکثر مؤدیان رو بیاره و در زمره در واقع مؤدیانی که از فرم تبصره ماده 100 استفاده می‌کنند قرار بده. اما نکته مهمی که وجود داره، اگر ما در فرم تبصره ماده 100 درآمد خودمون رو کمتر از میزان واقعی که سازمان مالیاتی بر اون اساس مالیات رو تعیین کرده ارائه بکنیم و اعلام بکنیم و این موضوع رو بعداً سازمان مالیاتی متوجه بشود، طبق دستورالعمل موجود اگر تا 15% تفاوت وجود داره، خیلی میتونیم بگیم عواقب خاصی نداره این موضوع و سازمان مالیاتی هم احتمالاً خیلی پیگیری نمیکنه برای مطالبه این مالیات. اما اگر مبلغ اختلاف درآمد در واقع واقعی ما با اون درآمدی که مبنای مالیات فرم تبصره ماده 100 قرار گرفته بیش از 15% باشه، باز اینجا 2 تا حالت داریم: یا درآمد واقعی ما بیشتر از 18 میلیارد تومان بوده یا کمتر از 18 میلیارد تومان بوده. اگر کمتر از 18 میلیارد تومان بوده، یعنی من باز هم شرایط ارسال فرم تبصره ماده 100 رو داشتم، فقط درآمدم رو کمتر اعلام کردم، مالیات توافقی تبصره 100 هم کمتر شده. اینجا سازمان مالیاتی در صورتی که از این موضوع مطلع بشود نسبت به مطالبه اون مابعد تفاوت مالیاتی اقدام میکنه. اما اگر درآمد واقعی من بیشتر از 18 میلیارد تومان بوده، اینجا در دستورالعمل آمده این دسته از مؤدیان حتی اگر فرم تبصره ماده 100 براشون باز شده باشه نباید از این فرم استفاده کنن و بایستی نسبت به ارسال اظهارنامه اقدام بکنن. حالا اگر من بیام زرنگی بکنم، درآمدم بیشتر از 18 میلیارد تومان بوده اما اومدم فرم تبصره ماده 100 فرستادم، بعداً سازمان مالیاتی این موضوع رو متوجه بشه، علاوه بر این که مابعد تفاوت اون مالیات مربوطه رو از من مطالبه خواهد کرد، اینجا من مؤدی مشمول جریمه غیر قابل بخشودگی عدم تسلیم اظهارنامه هم خواهم بود که طبق ماده 192 قانون مالیات های مستقیم جریمه معادل 30% اون مالیات مربوطه خواهد بود. این نکته اوله. نکته مهم بعدی که باید بهش توجه بکنیم، زمانی که برای عملکرد 1402 وارد سامانه مربوط به فرم تبصره ماده 100 میشیم، ممکنه فرم در پنل کاربری ما در سامانه my.tax.gov.ir بارگذاری شده باشه و ممکن هم هست هنوز بارگذاری نشده. طبق آخرین اطلاع رسانی که محمد جان توسط سازمان مالیاتی صورت گرفت، تا تاریخ 10 مرداد 1403 حد اکثر
امکان بارگذاری فرم تبصره ماده 100 وجود داره. یعنی مؤدیان محترم، صاحبان مشاغل محترم، اگر تا 10 مرداد 403 فرم تبصره ماده 100 براتون بارگذاری شد که خب میتونید ازش استفاده کنید. در غیر این صورت اگر فرم براتون بارگذاری نشد، از 11 تا 15 مرداد که حد اکثر مهلت ارسال اظهارنامه هست، بایستی نسبت به ارسال اظهارنامه موضوع ماده 100 اقدامات لازم رو به عمل بیاورید. نکته مهم بعدی این هستش که زمانی که شما وارد سامانه فرم تبصره ماده 100 میشید، در ابتدا از شما یه سوالی میپرسه، میگه میزان درآمدتون رو در سال 1402 وارد کنید. خیلی از دوستان عزیز، حسابداران و صاحبان مشاغل محترم، سوال براشون پیش اومده که آیا اصلا درج این عدد درآمده در این صفحه الزامی است یا خیر. حالا اگر من درآمدم رو کمتر یا بیشتر وارد کنم چه اتفاقی میفته؟ من ماجرای این فرم و این عدده رو براتون کامل توضیح میدم. سازمان مالیاتی بر اساس اطلاعاتی که از طریق سامانه‌های مختلف مثل سامانه مؤدیان، مثل سامانه معاملات فصلی، مثل سامانه ارزش افزوده و همچنین اطلاعات دریافتی از حساب‌های بانکی و پایانه‌های فروشگاهی مؤدیان مثل دستگاه کارتخوان و درگاه‌های پرداخت الکترونیکی داره، اومده برای هر مؤدی که مشمول فرم تبصره ماده 100 شده یک درآمدی رو برآورد کرده. گفته به نظر من سرحدی درآمدش 10 میلیارده. با توجه به گردش حساب‌های تجاریش، با توجه به ورودی‌های دستگاه کارتخوانش، با توجه به اطلاعیه‌هایی که در سامانه معاملات فصلی یا صورت حساب‌های سامانه مؤدیان وجود داره، اومده درآمد من سرحدی رو 10 میلیارد برآورد کرده. حالا تو اون صفحه اول اظهارنامه، در واقع صفحه اول فرم تبصره ماده 100 میگه مؤدی درآمدتو وارد کن. اگر من درآمد کمتر از 10 میلیارد تومانی که سازمان مالیاتی برای من برآورد کرده رو وارد کنم، این هیچ تأثیری در مبلغ مالیات مقطوع موضوع تبصره ماده 100 من نداره. اما اگر من خودم بیام تو اون صفحه درآمدم رو بزنم 15 میلیارد تومان، یعنی خودم دارم میگم درآمد واقعی من 5 میلیارد تومان بیشتر از برآورد سازمان مالیاتیه، اینجا تو همون فرم تبصره ماده 100 میبینیم مبلغ مالیات توافقی من افزایش پیدا میکنه. چرا؟ چون خودم گفتم درآمدم 15 میلیارد تومنه. حالا اگر اینو وارد نکنیم چی میشه؟ هیچی، سازمان بر اساس همون درآمد برآوردیش مالیات مقطوع تبصره ماده 100 رو به من و شما پیشنهاد میده و یا ما اون رو قبول میکنیم یا قبول نمیکنیم. این رو هم بدونید، ارسال فرم تبصره ماده 100 هیچ اجباری نداره از طرف مؤدی. مؤدی خیلی راحت میتونه از ارسال فرم تبصره ماده 100 خودداری کنه، بره اظهارنامه بفرسته. این در خصوص فرم تبصره ماده 100 و نکاتی که میدونم این ایام حسابداران عزیز، صاحبان مشاغل عزیز خیلی راجبش ابهام و سوال دارن. یه توضیح مختصری هم در خصوص اظهارنامه پیشفرض بدم. این اظهارنامه پیشفرض برای اولین بار هست که به این شکل در اختیار مؤدیان قرار میگیره. فرم تبصره ماده 100 رو هم مشاغل گروه اول، هم مشاغل گروه دوم و هم مشاغل گروه سوم به شرط اینکه درآمدشون در سال 402 کمتر از 18 میلیارد تومان یا در مشاغل مشارکتی کمتر از 36 میلیارد تومان باشه میتوانند در واقع ارسال بکنن. همچنین شرط بعدیش اینه که سازمان این فرم رو در اختیارمون بگذاره، یعنی اجازه ارسال فرم تبصره ماده 100 توسط سازمان مالیاتی برای مؤدی صادر شده باشه. اما اظهارنامه پیشفرض اظهارنامه‌ایه که باز هم سازمان مالیاتی صرفاً برای مشاغل گروه دوم و سومی که درآمدشون در سال 402 بیشتر از 18 میلیارد تومان بوده یا مشاغل مشارکتی که بیشتر از 36 میلیارد تومان بوده تعبیه کرده. یعنی صاحبان مشاغل گروه اول اظهارنامه پیشفرض در اختیارشون قرار نمیگیره. حالا مؤدیان گروه دوم و سوم اگر اظهارنامه پیشفرض رو بپذیرند، اون اظهارنامه‌ای که سازمان مالیاتی خودش براشون در نظر گرفته و همون رو ارسال بکنن، دیگه سازمان مالیاتی اظهارنامه اونها رو رسیدگی نمیکنه و اظهارنامه‌شون به عنوان اظهارنامه کم ریسک تلقی میشه و قطعیه، چون خود سازمان این رو تهیه کرده دیگه.
اما اگر اظهارنامه پیشفرض رو نپذیرند و خودشون اظهارنامه جداگانه در واقع ارسال بکنن، اینجا به احتمال زیاد مورد رسیدگی قرار خواهند گرفت. این مواردی که خدمتتون عرض کردم موارد مهمیه که در خصوص فرم تبصره ماده 100 و همچنین اظهارنامه پیشفرض مربوط به عملکرد سال 1402 وجود داره. محمد جان، اگر نکته‌ای رو بنده جا انداختم شما لطفاً اضافه بفرمایید، یا اگر سوالی هست مطرح کنید، بنده در خدمتتون هستم. خب بسیار ممنون و متشکر از شما علی آقای سرحدی عزیز. من 2 نکته رو اضافه بکنم و این پادکست رو با اجازه شما به اتمام برسونیم. یکی این که توی مشاغل مشارکتی که شما اشاره کردین، توی یک بندش آورده گفته که اگر در مشاغل مشارکتی سهم درآمد یکی از شرکا هم بیشتر از 18 میلیارد تومان باشه، مجددا نمیتونن از فرم تبصره ماده 100 استفاده بکنن. موقعی که شما دارین تشکیل پرونده مالیاتی میدین، نسبت و سهم هر یک از شرکا رو اونجا مشخص میکنید. مثلا من و علی آقا با هم یه مغازه داریم، 90% ایشون 10% من. وقتی که درآمد ما مثلا 30 میلیارد تومان باشه، اون 90% 30 میلیارد تومان میشه 27 میلیارد تومان. درسته که زیر 36 میلیارد تومان هست جمع درآمد مشارکت، اما به خاطر اینکه سهم درآمد ایشون بیشتره، پس نمیشه از فرم تبصره ماده 100 استفاده کرد. این یه نکته جالبی هم که امسال توی دستورالعمل تبصره ماده 100 اضافه شده، بحث کم کردن هزینه اجاره از درآمد مشمول مالیات مؤدیات در فرم تبصره ماده 100 و محاسبه اون هستش. و زمانی که شما دارین فرم تبصره ماده 100 رو ارسال میکنین، در صفحه آخر اون میزان هزینه اجاره خودتون رو میزنید و تایید این هزینه اجاره شما منوط به تایید موجر شما هستش. خب این هم نکاتی بود که علی آقا من لازم دونستم به توضیحات شما اضافه بکنم. و البته یک خبر خوب دیگه هم دارم که در انتهای این پادکست عرض کنم خدمتتون. شما میتونین آموزش تصویری ارسال فرم تبصره ماده 100 رو در سایت ما، یعنی سایت حسابدانان به نشانی حسابدانان.com، در قسمت آموزش های رایگان ببینید. 0 تا 100 موضوعات تبصره 100 و ارسال اون به صورت تصویری برای شما عزیزان به نمایش گذاشته شده. بهتون پیشنهاد میکنم که حتما قبل از ارسال هر گونه فرم تبصره ماده 100 این آموزش رو ببینید و از نکات اون بهره ببرید. هم فایل صوتی این پادکست رو میتونید در کانال تلگرام ما و در سایت حسابدانان بشنوید و همچنین در برنامه کست باکس میتونید به صورت صوتی گوش بدید و در کانال سید علی سرحدی در یوتیوب هم میتونید فایل تصویری این گفتگو رو هم مشاهده بکنید. خب تشکر میکنم از شما شنوندگان و بینندگان عزیز رادیو حسابدانان و همچنین سید علی سرحدی بزرگوار که تا انتهای این پادکست همراه ما بودید. حتما رادیو حسابدانان رو دنبال بکنید که با موضوعات داغ مالیاتی در خدمت شما عزیزان خواهیم بود. تا قسمت‌های بعد، خدا یار و نگهدارتون. حسابدانان، مرجع آموزشی حسابداران، واحد مالی کارفرمایان.